سید محسن حسینی هستم، مدیریت گروه تولیدی گیزیا. این جانب به همراه دو تا دوستانم، آقای حمیدرضا فدایی و محسن اوزع، در سال 1381 فعالیت در زمینه پوشاک رو با تولید پوشاک تینیجر شروع کردیم و در سال 1390 محصولات خود را با برند گیزیا روانه بازار کردیم. هدف ما از تولید طی سالهای اخیر به هیچ عنوان کمیت نبوده و برای ما کیفیت کالای تولیدی و رضایت مشتری و این تفکر که مردم عزیز ما لایق استفاده از بهترین و با کیفیت ترین اجناس را هستند جزء بالاترین اهداف ما می باشد که وجود نمایندگی های متعدد در سراسر کشور گواه بر این ادعای ماست. دفتر مرکزی گروه تولیدی گیزیا واقع در خیابان فلسطین جنوبی، نرسیده به جمهوری، روبروی کوچه رازی، پلاک 79، طبقه سوم می باشه و برای دیدن محصولات ما به آدرس سایت ما مراجعه بفرمایید. در پایان از تمامی مشتریان و عزیزانی که طی این سالها با اعتماد به محصولات ما زمینه گسترش هرچه بیشتر فعالیت را برای ما فراهم کردند تشکر می‌کنم. گروه تولیدی گیزیا آماده همکاری با تمامی فروشگاه‌های سراسر ایران